जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा ये खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली है मेरे सारे ख्वाब जाली ने मेरे कोल आ दिल नू समझा तू मेरा नहीं. خب جدی؟ واقعا؟ تو خونه‌شون رفتی؟ خب بگو ببینم بعدش چی شد. یعنی مستقیم رفتی خونه‌شون؟ آره. در خونه‌شون رو زدی؟ در نزدم، یه راست زنگ زدم. ول کن اینا رو. خودشو دیدی؟ آره دیدم. ای قربونت برم. از خوشحالی بیهوش شد نه؟ چشمات چارته شد. گفت تو همونی که تو قطار بودی اینجا چی کار میکنی؟ خب برای چی رفته بودی؟ رفته بودم ببینم اسمش زلیخاست یا نه. نکبت اینا رو که خودم میدونم. حرف اصلی رو بگو. حرف اصلی همینه. تو ایسکو بهم گفت نه، اما الان سری گفت آره اسمم زلیخاست. خب بقیه‌اش رو بگو ببینم. وقتی گفت برای چی اومدی اینجا تو چی گفتی؟ گفتم برای این اومدم اینجا که بگم اسمم یوسف. پس حتما خیلی تعجب کرد. آره شاید. همینجوری ما تو مبهوت نگاه بعدش چی؟ داستان تموم شد. منم دیگه با موتور برگشتم. چی؟ نگفت دوست دارم؟ دوست دارم؟ چرا بگه دوست دارم؟ برام مهم نبود. یه بارم خواهرش رو اتفاقی تو ماشین دیدم. میخواستم بهش بگم که اسمم یوسفه. چرا داداش؟ اگه برات مهم نبود پس چرا رفتی اسمتو گفتی؟ اینو نمیدونم، اما انقدر میدونم همین که بهش گفتم دلم خیلی آروم شد. داری دروغ میگی؟ من تا حالا بهت دروغ گفتم؟ پس دیگه اونجا نمیری؟ دیگه نمیرم. تلفن قطع کن. چی شد؟ تلفن قطع کن. من کار دارم. 3 ساعته داری برام داستان تعریف میکنی. قطعش کن. نجیب احمد پاشو نجیب احمد، ببین پسرت داره چی کار میکنه. چی کار میکنه؟ ای بابا اون نادون دوباره یه دختره افتاده، داره بهش میگه دوستت دارم. چی؟ نجیب احمد من خیلی میترسم. گوش میدی چی میگم یا نه؟ آره گوش میدم. فقط اینو بهم بگو که اون دختره چی جواب داد؟ جواب؟ میخوای بدونی دختره چی جواب داده؟ آره دیگه، از جوابش میفهمم که بعدش چی میشه. تازه تو هم خبر به این خوبی و یه جوری به آدم میگی که انگار بمب منفجر شده. خب قیافه اون دختره چطوریه؟ چیزی هم گفته؟ ازش نپرسیدی نه؟ همین فرق بین مادر و نامادریه. فرقش اینه که نامادری آدم از مادر واقعی یه قدم عقب‌تره. دوست داره. باشه. خاله نشسته توی قطار. تو نماز شب دعا کن که قطارشون خراب بشه، وگرنه قبل اینکه اذان صبحو بگن میرسن پنجاب. میشنوی؟ میشد اینو از رفتاره مامان فهمید که همه چی رو به علی حمزه گفته. یعنی چی همه چی؟ یعنی اینکه مامان علی حمزه رو پسندیده. خب چی؟ پس انشالله علی حمزه رو میبینی. باشه، حالا ببینیم یعنی چی؟ سر کارمون گذاشتی؟ نه، به این فکر میکنم که بین اون دوتا کی بهتره، علی حمزه یا عمران مقیس. چی؟ چرا اینطوری شدی؟ ولی تو که داشتی یه چیز دیگه میگفتی. دیگه چی کار کنم؟ گزینه سومی ندارم. اون حرفی که قبلا میزدی، این که با کسی که دوست داری ازدواج میکنی، اون چی شد؟ با کسی که دوست دارم، اما باید تصمیم بگیرم که علی حمزه رو دوست داشته باشم یا عمران مقیس رو.
آره داره یادم میاد که دیشب من از خواب بیدار کردی. تو خواب خیلی عمیقی بودم. یادم اومد داشتی از یوسف یه چیزایی میگفتی. آها داشتی از یه دختر. چی شده دخترم؟ امروز مدرسه نمیری؟ دیرت شده. من یک شنبه ها مدرسه نمیرم. الانم از اینجا میرم. اون حرفایی هم که دارین ازم قایم میکنین خودم ازش میپرسم. میبینی بچه چه زبون دراز شده؟ دارم میبینم. همون بهش یاد میده. یوسف داداش ناتنیش. همین فرق بین تنی و ناتنیه. ایستگاه حیدرآباده. 2 ساعت دیگه میرسیم کراچی. عقد میکنیم دیگه. منظورم اینه که اگر قطعیه کاش با خودمون انگشتر میآوردیم. آره اما اگه قطعی بشه انگشتر تو کراچی هم هست. متوجه نشدم مامان. نکنه چیزی شده؟ یعنی امکانش هست که قطعی نباشه؟ آره قبول نکرده؟ جواب منفی نداده، اما شوهر خالت به پروین اینا جواب مثبت داده. پروین کیه؟ عمه زلیخا دیگه. مامان عمران مقیس عوضی؟ آره. مگه من میذارم؟ حتی اگه شوهر خاله قبول نکنه؟ مگه شهر هرته؟ من بر نمیگردم. نگران نباش، من خودم هم هیچ جا نمیرم. خالتم گفته تا زمانی که جواب مثبت نگرفتین از جاتون تکون نخورین. اما پسرم تو هم یه حرکتی از خودت نشون بده. خب چه کار کنم؟ 2 قدم برو جلو. توی قطار؟ وایسا. منظورم از 2 قدم جلو رفتن راه رفتن تو قطار نیست. چی کار کنم؟ آخه چطوری بهت بفهمونم؟ نه بگین، متوجه میشم. پس گوش کن. باید خیلی رک و پوسکنده بری به زلیخا بگی که واقعا از ته دل دوستش داری. اگه اون قبول کنه اون وقتی عمران مقیسه که باید بره مرخصی. باشه میگم، اما یه مشکلی هست مامان. بعد سلام همیشه به هم میگه داداش علی. هر وقت باهاش حرف میزنم میگه باشه خیلی خوب داداش علی. آخه چه کار کنم مامان؟ از خجالت میمیرم. چی آوردی؟ هیچی، فقط چند دست لباس آوردم. منظورم اینه خوردنی چی آوردی؟ خوردنی؟ آب میوه و بیسکویت. خیلی خوب بده. حالا کی هست؟ کی؟ ای بابا همون دختره. خانواده‌اش درست حسابیه؟ شما کیو داری میگی؟ اون دختری که بهش گفتی دوستت دارم. خب بگو ببینم وقتی بهش گفتی دوستت دارم در جواب چی بهت گفت؟ این موضوع کی بهتون گفته؟ آخه کی باید به هم بگه؟ خودم حد زدم. انگار باباتم با تجربه. پسر هر کاری که میخواد بکنه اول باباش میفهمه که چی تو سر پسرش میگذره. راستی این حرفا رو مامانت شنیده و بعدش اومده مستقیم به من گفته. واسه همین دارم باهات حرف میزنم، وگرنه دوست داشتم خودم بیام مچتو بگیرم. دیدین؟ چی رو دیدم؟ نامادری. چرت نگو. اگه مادر خودت بود هیچ وقت نمیومد اینطوری به من بگه. خودش قبل از این که به من بگه یه چک میخوابون تو گوشه. برام همون. نه اول جواب منو بده. اون دختره کیه؟ کجا زندگی میکنه؟ خانواده‌اش کیان؟ بابا از این خبرها نیست. بیخیال، اینو که قبلا گفتی.
من خودم وقتی که با مادرت حرف می زدم دقیقا همینطوری بود. بابام همین سوالا رو میپرسید. بابا از این خبرها نیست ولی من خبرایی دارم بود. راست میگم، از این خبر نیست واقعا. خیلی خوب، فقط اینو به هم بگو که وقتی بهش گفتی دوستت دارم اون چی گفت، بقیه‌شو خودم میفهمم. اول اینکه من اصلا بهش نگفتم دوستت دارم. اگرم میگفتم قسم میخورم استخونمو میشکند. پس این نشون میده که از خانواده خوبیه. اسمش چیه؟ بیست و 25 ساله که عروسی کردیم، اما هیچ وقت حال همدیگر رو دوست نداشتیم. بگو ببینم چی میگی عاطفه خانم؟ من از اولم دوستت داشتم. خب تو هیچ وقت نذاشتی که عاشقت باشم و بگم دوستت دارم، یا اینکه محبت کنم. هر وقت تصمیم گرفتم بگم دوستت دارم یه آشوب و دعوایی رو انداختی. از 15 روز بعد ازدواج هر روز به فکر طلاق بودم. نمیدونستم بعد 25 سال که از ازدواجمون میگذره مجبور میشیم طلاق بگیریم. راست میگم نور محمد، این فتنه‌ای که این دفعه را انداختی نتیجهش همین میشه. کی داره فتنه به پا میکنه؟ شما و اون پروین خانومتون. بعد 25 سال پروین خانوم نشونه گرفته و مستقیم زده به هدف. موضوع در مورد ازدواج عمران مقیس و زلیخاست؟ داره؟ این موضوع که 2 ساعت تموم شده. بعد 2 ساعت چه کار میکنی؟ شما فکر میکنی که هیچ کاری ازم بر نمیاد. وقتی کاری کردم اون وقت میفهمی آقا نور محمد. گریه میکنم، جیغ میزنم و برای دخترم میجنگم، اما نمیزنم در خلاف خواستش ازدواج کنه. مگه خواستش چیه؟ کس دیگه یا دوست داره؟ بگو کیه؟ اسمش چیه؟ اول بشینید بعد حرف بزنید. حکم شرعی اینی که برای ازدواج خواسته دختر مهمه. اسم پسره رو بهم میگی یا اینکه برم از زلیخا بپرسم؟ سلام علیکم خاله. علیک سلام. سلام داداش. اینجا رو ببین. به به. سلام علیکم. عزیز من، جان من، حالت چطوره؟ خیلی خوبم. شما چطوری؟ خوبم. شما چطوری داداش حمزه؟ منم خوبم. ای وای خواهرم، چطوری؟ خیلی خوش اومدید. چطوری پسرم، خوبی؟ سلام خاله. علیک سلام، زنده باشی. خوش اومدی. متشکرم. خوش گذرونی. خیلی خوبه. کلی خوش میگذرونی. بریم داخل، مهمون عزیز داریم، زود باشید. تو گفته بودی که دوستش نداری دیگه، آره؟ آره 3 بار گفتم. 3 بار گفتی که گفتی. من نمیفهمم. پس این کارا دقیقاً برای چی بود؟ چرا دنبالش گشتی؟ رفتی دم خونه‌شون؟ اصلا چرا بهش گفتی اسمت یوسفه؟ داداش فکر کردم که باید بهش بگم. رفته بود تو مخم که چرا اسمش زلیخاست. چی؟ خب چرا اسم تو یوسفه؟ داداش تاج. ها چای.
قسم بخور که دوباره نمیری ببینیش. چیه سخته؟ نمیتونی مگه نه؟ تو نمیتونی قسم بخوری چون تو اولین نظر عاشق شدی. وقتی هم فهمیدی که اسمش زلیخاست با خودت گفتی حتما برای تو نازل شده. خب چی گفتی؟ بابا چه کار است ها؟ نمیدونم چی کار میکنه، فقط گفت که ریش داره. این از کجا میدونی؟ گفته بود دیگه. چه فرقی داره آخه؟ فرق داره، خیلی هم فرق داره. خانواده مذهبی داره. حواستو جمع کن. حتی اگه یکم پاتو پس و پیش بذاری خونت پای خودته. ول کن رفیق، من که گفتم دیگه اونجا نمیرم. تازه بهش علاقه‌ای هم ندارم. پس سر حرفت بمون. تازه باید قسمم بخوری چون رفتنت به اونجا و دیدنش اصلاً برات خوب نیست. داداش تاج، بله. حلوای سوجی آوردم. حلوا؟ حلوا؟ برای شما درست کرده بودم، گفتم برای دوتاتون بیارم. بیا. داداش نور محمد، میدونین برای چی این دفعه اینقدر زود اومدی؟ یادت رفته موقع غذا خوردن نباید حرف بزنیم. خواهر جان، حرفی که میخوای بزنی و تو خودت نگه دار. حالا بگو برای چی اینقدر زود اومدی؟ یه چیزی میخوای. خب بگو. داداش جان اگه قبول نکنید ناراحت میشم. آخه آدم اینطوری چیزی میخواد، راحت بگو فلان چیزو میخوام. ببینین هیچ بهانه یا قبول نمیکنم. ای بابا، کسی برات بهونه نمیاره. فقط چیزی که میخوای و بگو و ببر. دیدین؟ حرف دل به دل میشینه. خجالت کشید و رفت. خجالت کشید؟ چی داری میگی؟ برای چی یه دفعه خجالت بکشه؟ چیزی که تو دل پسرمه خدا به دل اونم انداخته. وقتی خدا بخواد خودشم به دل میندازه. مائده درست حرف بزن، سخنرانی نکن. ببینید زلیخا که خیلی وقت درسش تموم شده، باید بفرستینش خونه خودش. تازه پسرم هم خیلی کراچی رو دوست داره، میگه بعد ازدواج همینجا میمونه. خیلی هم بهش پیشنهاد میدن. همین که پیشنهاد جدید رو شنیدم بهش گفتم قبول کنه از اینجا برو. ماشاءالله ماشاءالله. منم همینجا یه خونه میگیرم. خونه‌ای که تو لاهور داریم و میدم اجاره. فکر خوبیه. پس جوابتون مثبت دیگه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. جواب چی؟ وا، شما هنوز نفهمیدی؟ خب غذا تو که خوردی برو اونور. حالا فهمیدین دیگه. تنها چیزی که من فهمیدم این بود که داشتی سر میز از ازدواج زلیخا حرف میزدی. وسط حرفاتم از اومدن علی حمزه به کراچی و از کار و بارش در اینجا گفتی. به نظرم دوتاش فکر خوبیه. راستی کی برای علی حمزه زن میگیری؟ هر وقت شما دستور بدی. خب دوتاشون دختر خاله پسر خالن، همدیگرم دوست دارن. نظر من اینه که باید تو عروسی همدیگه حضور داشته باشن. اصلا یه کاری میکنیم، بعد 2 ماه برای جفتشون عروسی میگیریم. حرف من اینه که تا 2 ماه دیگه عروسی زلیخا برگزار میشه. بلافاصله بعد 2 ماه برای علی حمزه عروسی بگیر. ها؟ راستی اگه 2 ماه دیگر رو دوست نداری میتونی با خواهرت مشورت کنی. هرچی بگه همون کارو میکنیم. الحمدلله، خدایا بابت همه چی شکرت که رزق حلال عطا کردی. حالا غذات رو بخور.
عمران مقیس. اونم اومده؟ نه ایومده، اما انگار همون میاد. پس بابا به خاله جواب منفی داد. جواب منفی نداد، ولی با سیلی زد تو صورت خاله. چی؟ بابا با سیلی زد تو صورت خاله؟ وایستا، زد تو صورتش، یعنی رو کراس حرفشو زد. یه راست گفت که 2 ماه دیگه عروسی زلیخاست. با کی؟ با عمران مقیس. پس با کی؟ چرا میخندی؟ برای اینکه من باهاش ازدواج نمیکنم. اون وقت بدبخت میشی. بابا دست و پاتو میبنده میندازده تو قفس. منو نترسون. آها، وایستا، پس تو میخوای با علی و حمزه ازدواج کنی؟ تو بگو. با علی حمزه عروسی کنم؟ اگه با عمران مقیس عروسی کنم گیر همه میافتم. من اینو نمیخوام. پس بیچاره شدی زلیخا. خب من گزینه دیگه ای ندارم. دعا کن که من از علی حمزه خوشم بیاد. بابا ازت متنفر میشی. اون که آره، اما یکی بهم بگه چی کار کنم آخه. یه طرفم آتیشه، یه طرفم دره. به کدوم طرف برم هایده؟ بگو من چی کار کنم؟ این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدم یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. اینقدر گریه نکن، اشکاتو پاک کن. ببین، اون چه بهت بی محلی بکنه یا بگه از اینجا برو، تو نباید به هیچ وجه عقب نشینی کنی. تو محکم حرفتو میزنی و روی حرفت پافشاری میکنی. رو حرفم میمونم. اگه لازم شد خواهش کن، جلوی همه التماس کن. رک و پوسکنده بگو تا زلیخا عروسم نشه از اینجا نمیرم. همینو میگم، اما اگه بازم قبول نکرد چی؟ مجبور میشه قبول کنه. تو لش کردن منو ندیدی، اما اون دیده. حالا تو هم با علی حمزه حرف بزن. آخه اون هیچ حرفی نمیزنه، فقط زل میزنه و نگاه میکنه. ای بابا خواهر، باش حرف زدم، بهش گفتم که با دختر خالت صمیمی شو. چی گفتی؟ دیگه هیچ وقت این حرفو نزنی یا؟ اگه اون بفهمه دعوا به پا میکنه. تازه به خاطر بی‌بندوباری کتکم میزنه. خاک بسرم. اما این قدم ترسناک نیست. من هستم. تو کجایی خواهر؟ تو تا کتک زدن علی حمزه رو هم پیش کشیدی. فکر نکنم هیچ جا با همون باشی. وقتی من حرف میزنم گرد و خاک به پا میشه. اگه شیخ آقا رو به زمین گرم نزنم اسمم عافیه خانوم نیست. قطار شماره 22 به مقصد کرچی در ایستگاه 2 آماده حرکت است. برادر یکم برید اونور. هی دختره، بگو ببینم تو کی هستی؟ خیلی خوب، ولش کن. زود باش توضیح بده، چطوری اومدی تو؟ اشتباه اومدم، نمیدونستم این کوپه میره عروسی. عروسیه دیگه. پیاده شو. چطوری پیاده شم؟ قطار خیلی داره تند میره. میخوای کجا بری؟
کراچی. خیلی خب، تا 40 دقیقه دیگه میرسیم ایستگاه کراچی. بعدش پیاده شو. همونجا پیاده میشم. بشین. کجا بشینم؟ اینجا که جایی نیست. جا که نیست. کیفتو بذار رو زمین، بشین روش. تو کیفم شیرینیه. اگه بشینم شیرینی‌ها خورد میشن. خب همینجوری وای میستم. خیلی خب باشه، وایسا. 40 دقیقه دیگه ایستگاه بعدیه. تا وقتی که وایسادی سرسنگین باشه. من از اون دختراش نیستم. آره، همینو میگم. نمیخواد چیزی بگی. به حرفای من گوش کن. باشه. یوسف، تو برو بالا بخواب. میوه کسی هم میوه نمیخواد؟ خیلی ممنون. چیزی نمیخواد؟ بریم. اسم شما یوسفه؟ نه. بریم. بفرما داخل. مادرت بهم گفته که تو از عمران مقیس خوشت نمیاد. خب یعنی چی؟ ازش خوشم نمیاد. پس یعنی اینکه از یکی دیگه خوشت میاد. خب یعنی چی؟ یعنی بله. خب حرف بزن، اون کیه؟ اسمشو بگو. یوسف. نادیا؟ بله. اینجا قرصی چیزی که تبو از بین ببره نداریم؟ تب کردی؟ ببینم. من که تب ندارم خواهر، برای یوسف میخوام. خیلی وقت تب داره، یه نگاه بکن. باشه، برم تو اتاقو چک کنم. داشتیم؟ نه. باشه. پس من میرم از بیرون بگیرم. تو فعلا بهش جایی بده. باشه. خداحافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. لطفاً یه دستمال بذار روی سر. چی شده که اینجوری هوامو داری؟ چشماتو باز کن من نادیا. داداش رفته داروی تبر بگیره. تبت خیلی زیاده، برای همین دستمال خیس آوردم.
بلند نشو. اما و اگه نداری. یادته وقتی تو مدرسه یکی دو بار زخمی شدم تو زخممو بستی؟ فکر کن دارم اونا رو جبران میکنم. چیزی خوردی؟ چیزی نخوردم اما گفتم که اما و اگه نداری. گشنته؟ نه. خب از کی تب داری؟ فکر کنم از دیشب. حتما به خاطر بارونه. آره پنجره باز بود. نادیا خوشم نمیاد که چی؟ اینکه داداش رفته دارو بگیره و تو این کارا رو میکنی. منظورت چیه؟ یعنی داری این دستمال خیس رو روی سرم میذاری. گفتم که دارم لطف قدیم رو جبران میکنم. آواز جدیدی رو که خوندی شنیدم. آوازت موزیک داره. آره؟ آره. قبلا بدون موزیک میخوندی. چون حس میکنم آواز بدون موزیک نمیشه. مثل زندگی که بدون عشق نمیشه. عشق تو زندگی حکم موزیک رو داره، مگه نه؟ آره. عاشق شدی؟ راستشو بگو. نادیا تو خواهر دوستم. خواهر دوستم میتونه مثل که دوست باشه. چی شد؟ تاج اومد. خب اون اصلا خوشش نمیاد اینجا بیام. دیدی که وقتی تو میای اینجا در این اتاق میبنده و نمیذاره بیام اینجا. داداش حمزه چرا اینجا واسدی؟ منتظر شما بودم. منتظر شما؟ چی شد؟ تا حالا که تو بودم، حالا یه دفعه شما شدم؟ بفرمایید برای چی منتظر بودین؟ پس چرا صدام نکردین؟ چجوری صدا میکردم؟ خب اونجوری بقیه هم میفهمیدم. پس میخواستی یواشکی منو ببینی. بریم بالا. بریم. بیای. دیدی خواهر جان؟ چیو؟ دو تایی رفتن بالا. کیو میگی؟ خب زلیخا و علی حمزه دیگه. رفتن چی کار؟ ای بابا. خب میخواستی یواشکی چی کار کنی؟ حرف بزنم. خب بفرمایید. اولش بهم قول بدین از این به بعد بهم داداش حمزه نگین. چرا؟ ما دوتا قراره ازدواج کنیم. آهان بهتون دروغ گفتن. یعنی ممکنه؟ البته کسی چیزی بهم نگفته، فقط مادرم گفت که بستگی به تصمیم شوهر خاله داره. شما معنیشو نمیفهمی؟ یعنی این که نمیشه. اگه جفتمون همدیگر رو بخوایم میشه. بخوای؟ منظورم اینه که اصرار کنیم. خیلی خوب اصرار نکنید، فقط به شوهر خاله بگید من به جز علی حمزه با کس دیگه عروسی نمی کنم. شما حالتون خوبه؟ آره حالم که خوبه، اما از وقتی از لاهور اومدیم خب یه سر تب داشتم. شنیدم تب اولین نشونه عاشق شدن. یعنی وقتی آدم عاشق میشه اول تب میکنه؟ اینطوری شنیدم. پس شما عاشق من شدی؟ انگار همینطوره. یکم دیگه فکر کنید. ای بابا چی دارید میگید؟ حسابی فکرامو کردم و تصمیم گرفتم که اومدم اینجا. مادرم رو کراس گفت پسرم از لاهور میریم زلیخا رو بر میداریم و میاریم. مادرت گفت؟ بله. بعد شما چی گفتی؟ من خودمم بهش فکر کرده بودم. مادرم که اینطوری گفت سریع گفتم هر طور شما صلاح بدونید. خوبه. اما شما هم یه کاری بکن،
به بابا اینا بگو که بدون من نمیتونی زندگی کنی. چطوری اینو بگم؟ اول شما باید عشقتو ثابت کنی. یعنی هنوز عشقمو باور نداری؟ یه ذره که آره، اما یه ذره به درد عشق عاشقی نمیخوره. خب اوایلش همینطوریه، یه ذره اطمینان، خب یه ذره هم بی اطمینانی دیگه. ای بابا نه خیر، برای عشق باید خیلی مطمئن بود، باید اعتماد به نفس عالی داشت. اگه این یکی بهم بگه جون تو بده، اون یکی هم بگه بیا، من میگم جونمو بگیر. جون دادن چیه؟ یعنی خلاص شدن؟ بعدشون دختر با یکی دیگه عروسی میکنه، بعدم با خنده به شوهرش میگه اونی که تمام مدت منو میخواست چرا مرد؟ نه شما نمیخواد بمیری، فقط باید یکی رو بکشی. چی؟ باید عمران مقیس رو بکشی. شما عقلت سر جاشه؟ فکر میکنید عاشقتون قاتل سریالیه؟ اینا به خاطر اینه که شما تجربه عشق نداری، وگرنه معنی عشق خون به پا کردنه. من میفهمم. میدونی عشق چیه؟ خب چیه؟ جون دادن به پای عشقه، یه جورایی دل فدا کردنه. اگه نبینتش اون وقت میمیره، اگه جایی بره اون وقت جون تو با خودش برده. آره دارم میفهمم. شما اینو میدونی؟ عشق و عاشقی یعنی مردن، فدا شدن، به مرگ افتادن، یعنی اینکه جون تو بدی، همه جا خون بپا کنی. داداش حمزه. داداش؟ بله معلومه، اگه شما عمران رو نکشینش منم مجبورم اینو بگم، وگرنه همیشه داداش میمون. मेरा कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.